که بودم یه مجله میومد به نام تلاش. حالا از ارگان دولتی بود، مال چه بود من اصلا نمیدونم. اونجا یه صفحاتی داشت به هنر معاصر ایران، اونجا کاراشون رو میذاشتم و نمایشگاه خبرهاشون میدادن. من اونجا با نقاشان ایرانی آشنا شدم، مثلا از ایران درودی، نمیدونم منوری بود، نمیدونم دریابجی بود، اردشیر مؤسس، کاراش اونجا چاپ میشد. من دوست داشتم. اولین بار من مؤسس اونجا شناختم و علاقمند شدم به کارش، ولی کارشو نمیخواستم کپی کنم. با اون درسی که تو دانشگاه گرفته بودم کار کپی رو گذاشتم کنار. من یکی از کارامو که همون تو ده کار کرده بودم فرستادم به فردوس. هفته دیگهش چاپ کرد. همون کاری که کرده بودم یه 2 تا پای بود و دستش مشت شده بود. اولین کاری که چاپ کردن اون بود و این خیلی برای من انگیزه شد. همین که چاپ کردن هفته دیگه نشستم کار کردم، فرستادم، چاپ شد و هر هفته من اینجوری کار کردم فرستادم اونجا. شروع مطبوعاتی هم همینجوری بود. آبان ماه 1352 اینا نمایشگاهی داشتم در هنرستان میرج. چرا این نمایشگاه برگزار شد؟ چرا به میرج رفتم و چجوری شد؟ تابستونای بود، همون ونزوئلا، من تابستون همون 1352 بود. من رفتم اونجا کلاسای تا آموزش طراحی. دوشنبه رفتم دیدم یه کسی دیگه هست، یه آقای دیگه هست و ایشون اومد کار منو دید و اینا و گفت تو کجا کار کردی؟ چجوری خط ربط دادی؟ گفتم ببینید من اون موقع همون فردوسی کارامو رو چاپ میکرد. گفتم ببین من کار اینجوری میکنم و فیگور میخوام یاد بگیرم. گفت بیار کاراتو من ببینم. من مجلات آوردم. بعد به من گفت اینجا نیا، اینجا خراب میشه. دقیقاً حرف ایشونه. همون آقای طباطبایی هم همین نمایشگاه که برگزار شد منم دعوت کرد. 2 تا پانل گذاشته، گفت کاراتو بیار بذار. اون زمان یادم از حاجی زاده از تهران اومده، مسلمیان هم کارش آورده بودن. نمایشگاه گذاشتم، دیدم دانشجوهای اومدن اونجا جمع شدن، ما 2 تا پانل کار و منو سوال پیچ کردن و اولین بار من با مخاطبم آشنا شدم. چرا اینجوریه؟ چرا این وضعیت؟ منطق میخواستم. اولین بار اومدم کارامو جمع جور کردم. 1353 که من نمایشگاه گذاشتم، نمایشگاه خیلی سر و صدا کرد. کجا؟ در تبریز، گالری اصولی. جمع پرونده من شروع شد. یه جای افتادیم خودمونم نمیدونستیم چی کار میکنیم. واقعا نمیدونستم. یه کار عجیب غریبی شروع کردیم که بیا و جوابگو باش. همون سال یه نمایشگاه دیگه برگزار شد
نمایشگاه دیگه من رفتم اونجا دیدم مجسمه هست با یه نقاش دیگه که اصلا جور در نمیاد. اون مجسمه ساز رو من رفتم و دیدم اون روز، گفتم من فلانیم. این اصلا خبردار وایستاد جلوی من. ایشون بهروز حشمت است. دوست شدیم با هم. اون مجسمه می ساخت، منم طراح می‌کردم. ارتباط برقرار کردیم و با هم، و اونم کاراش همین وضعیت بود. ما تصمیم گرفتیم آبان ماه همان 1353 یه نمایشگاه 2 نفره بذاریم. اون مشترکاتمون شروع شد. ایشون مجسمه‌شو گذاشت، منم طراحی گذاشتم و شروع کرده بودم کارهایی که به دوران مشروطیت مربوط بود و مشهور شد، امروز هم هست. خب مشکلاتی برای ما پیش اومد همین نمایشگاه. رئیس شهربانی اومد خودش رو دید و نمیدونم فرداش صدا زد و آقای حشمت و ایشون رفت و ما جوون و نمیدونستیم چیکار کنیم. خب حالا صحبت‌های چیشون کرده بودن، تهدیدها و برجشت گفت چی هست؟ میگن یه چیزی زیرش بنویسید. چه توضیح بده؟ ما از دیروز میگیم چه توضیح نمیدیم، امروز بشینیم توضیح بنویسیم. همه تماشاگر هر روز میان، یعنی یه بار نمی اومدن، هر روز اونجا یعنی از روز اول ما نمایشگاه داشتیم، هی می اومدن، فردا می اومدن، پس فردا می اومدن، کارا رو میدیدن. گفتم چیکار کنم؟ تا مخاطب میشه شما اینقدر دفاع میکردین چه توضیح نمیخواد، شما با اثر هنر خودتون ارتباط برقرار کنید. بعد شروع شد، من سیحونم گذاشتیم و تمام شد و کارامون رو فروختن. یه مقدار خودش خرید، یه مقدار دفتر مخصوص خرید. خیلی جالب. تو تبریز این همه اوضاع شهربانی اینا خرید. کارهای مشروطی هم من خرید. باز همون گردن کلفتی که ما داشتیم نرفتم پول بگیرم. گفتم این پول نمیتونم بگیرم. ببینید اصلا یه تفکراتی داشتیم. کفش ملی نمیخریدیم، چجوری که پپسی نمیخوردیم. چون این مثلا متعلق به کارخونه دارایی، ببینید اینا بود. یعنی کسی میدید ما را که با کفش ملی داریم، میگفت تو به سرمایه‌دار فلانی مثلا کمک میکنی. نجین رو هم میگرفتم، مجله نجین، محمود عنایت رو. اما محمود عنایت من ندیدم ایشون، فقط کار میفرستادم براش، هر ماه چاپ میشد. 2-3 بارم رفتم دفتر مجلهشون و نتونستم ببینم، ولی نامه نوشته بود، خیلی تعریف توصیف کرده بود و گفته بود چه جسارتم برای ما از اون کارهای زیبات بفرست تا عید چاپ کنیم. و دورانی من داشتم از 54 و 55 و اینا کارم در نجین چاپ شد. من دانشگاه میخوندم 1354 باز نمایشگاه 2 نفره گذاشتم تو تبریز، کتابخانه تربیت. چه خیلی شلوغ بود. مجسمه سازی با هم گذاشتم. یعنی یه کتابخانه تربیت بود، اونجا یه سالنی رو خودمون درست کردیم، نورش و اینها رو. و من وقتی وارد شدم دیدم اون سالن بیرون پره و فرماندار اینا هم اومده بودن و اینا و یه طرف کارهای من بود، یه طرف کارهای بهروز حشمت بود. در اون آفیشش چشیده بودم یه طرفش، چون دوستم هم یه گاو با آهن درست کرده بود. من یه گاو خیلی واقعی کشیده بودم، نصفش چشمی داشت، چشم خودم رو گذاشته بودم، بعد شاخ درستی داشت، شاخ گاوی بود، یه طرفش آهنی بود، این ورش پیچ مهره بود، حالا این ورش گل و گیاه بود. بعد خودم هم بعدها به این نگاه کردم، ببین چی کار کردی تو
تو داری مثلا یه بحث سنت و مدرنیته همینجا مطرح شده، مثل اینکه دوتا تکنولوژی و نمیدونم زمینداری و همه چیز میتونست در اونجا تفسیر بشه. من از اون موقع اوایل گاو برای من اهمیت داشت و تو مجله فردوسی هم یه گاوی چشیده بودم که شیر گرفته بود نمیخواست و بحث نفت و اینا بود که بسه دیگه نبرین، بحث ملی شدن و این خیلی جالب بود و به نظر من فکر خیلی امروز بعد از اون 40 سال نگاه میکنم یه فکر بکری بود. من اون موقع کار کرده بودم. چرا این به ذهن من اومده بود؟ باز ذهن کودکیم. تو کودکی من بیشتر میرفتیم یه باغ گلستان بود تبریز. خیلی دوست داشتیم کودکی ما رو ببرن اونجا و این داستانی بود که مادرم منو حالا خواهرم اینا میبرد اونجا، پدرم نمیومد. ما یه دور میرفتیم باغ رو میجشتیم و منتظر میشدیم که پدرمون بیاد، ببینید، تا ما را سوار کنه به اون چرخ و فلک ها که اسبی بود ماشینی بود، چه کیف میکرد. حالا یه ساعتی هم تعیین میکردیم میومدیم جلوی در 10 شی میدادیم، وارد بلیت داشت، اونجا وای میستادیم تا پدرمون بیاد، تا میومد میچسبیدیم که ما را ببر اونجا، بعدش هم سوار میشدیم. بعد میآورد یه بستنی میخوردیم و بعد داستان درشکه بود که سوار میشدیم، پدرم چونه میزد با اون درشکه، بعد ما پیاده میشدیم که تا سر خونمون بیاره. تاکسی چه نبود، ما زود سوار میشدیم که با این کیف کنیم با این درشکه. پدرم میگفت چقدر میبری؟ مثلا میگفت مثلا 10 ریال. نه 10 ریال نمیدم تا سر درمون ببر مثلا. گفت نمیدم. ما پیاده میشدیم، گفت ببر دیگه، حالا 10 ریال چیه؟ بعد سوار دیگه میشدیم، اونم حالا ما رو سوار میکرد و میبرد تق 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 اون کوچه ها رو اینا رو میبرد تا خونه. حالا چرا اینو با این توضیح دادم؟ یه زمان من شنیدم چه میگن که تو باغ گلستان یه گاوی آوردن 2 تا سر داره. خب حالا برای من زیاد مهم نیست، خب یه چیز ژنتیکی بوده 2 تا سر، ولی اون موقع من گفتم چرا 2 سر؟ این چی جوریه؟ گاوه گوسالش مثلا. گفتم ما رو ببرید. هر روز ما یه روز گفتم بریم ببینیم اینو، عشقش هم زده. ما رفتیم دیدیم دیگه گاو برده بود. این گاو 2 سر از اون موقع مونده بود تو ذهن من.